الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. با عرض سلام و درود فراوان خدمت شما بینندگان عزیز و آرزوی قبولی طاعات و عباداتتون و مخصوصا قبولی طاعات و عبادات کسانی که خداوند توفیق حج خانه خدا رو امسال نصیبشون کرده و برای کسانی که تاکنون نصیبشون نشده است آرزو میکنیم و دعا میکنیم که خداوند کارشون رو آسون کنه و این عبادت و شعیره بزرگ رو نصیب گردانه. امروز ما داریم در مورد احکام حج صحبت میکنیم و مهمان گرامی برنامه جناب دکتر محمد عبدالرشید عباد هستند. عرض سلام دارم خدمت. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بنده هم خدمت شما استاد محترم و همچنین بینندگان عزیز و محترمون و دستاندرکاران برنامه عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. از اینجا شروع میکنیم که شرط وجوب یا به عبارت دیگه ای بگم حج بر چه کسانی فرضه؟ بله، طبعا حج که رکنی از ارکان اسلام هست و فریضه ای از فرائض اسلام برای مسلمانان، از برام بگیم که حسن حظ خودمون و رحمت خداوندی این که شروطی رو در نظر گرفته که اگر اون شرط ها متوفر بشه، فراوان بشه، در شخص یافت بشه، براش واجب میشه و الا نه. من جمله طبعا یعنی اگر این شرط هایی که الان داریم میخوایم بگیم بله باشد حج بر اون فرضه. بله. اگه این شرط ها نباشد برش فرض نیست. برش فرض اگه نیست. بخواد انجام بده درسته. بله، اینم فرق میکنه حالا بر اساس شرط که بعضی موقع درست هست، بعضی موقع اگر انجام بده درست هم نیست براشون. بعضی از این شرط ها اگه فاقد شرطی باشه. بله. مثلا حالا اگر شرط بگیم که طبعا اسلام که شرط اول هست، زیرا که این عبادت از کسانی از غیر مسلمان پذیرفته نمیشه. مسلمان نباشه عبادتش هم قبول نمیشه. بله. حج هم نیست، نمازش هم قبول بله. نمیشه، روزش هم قبول نمیشه، ذکر و تسبیحاتش هم قبول صدقاتش هم نمیشه. قبول نمیشه. بله. و ما منعهم ان تقبل شهادة الا انهم كفروا بالله و رسوله او کما قال، چون که در آیه هست. بله. پس اسلام که مرحله اول هست، مرحله دوم همون مسئله. پس شرط اول اینه که مسلمان باشه. بله. شرط دوم این که عاقل باشه. بله. یعنی دیوانه نباشه. یعنی اگر به بلوغ عقلی نرسیده باشه یا عقل نداشته باشه ازش، بله. یا مادرزاد یا بر اثر حوادث یا هر چی، بله. عقل نداشته باشه، تکلیف ازش ساقط شده. تکلیف ازش ساقط شده و حج برش فرض نیست. حج برش فرض نیست. بله. هر عبادتی برش ساقط میشه، من جمله حج هم که ازش ساقط شده. وقتی که میگیم برش فرض نیست یعنی اگه انجام نشه گناهی صورت نگرفت. احسن. من اینو تاکید میکنم به خاطر اینکه کسی تصور نکنه اگر یک کسی که به سن بلوغ نرسیده و رفت و حج کرد حجش درست نیست. بله. نه، یعنی اینکه براش گناه براش نوشته نمیشه. این برای عقل هست، تکلیف نداره. بله. تکلیف نداره و این خود عقل ببین شرط، حتی شرط صحت هم هست، نه شرط وجوب، شرط صحت هم هست. یعنی یک دیوونه اگه بخواد حج انجام بده ولو هم انجام بده با کسی بره علی کل حال قبول نمیشه، اصلا ازش پذیرفته نمیشه، زیرا که یعنی ثوابی هم نداره. ایشون اهل ثواب و عقاب نیستند. خب نه مثل حالا مثال بعدی خواهیم آیا زد. درست نیست تر نیست که بگیم صحت نداره تا بگیم قبول نمیشه، چون قبولی واقعا دست خداونده، ما نمیدونیم که. نه، منظور اینه که استاد اعمالشون ببین عبادت، هر عبادتی شرطش اینه که نیت همراه داشته باشه. یعنی وقتی که انسان فاعل یک کاری هست یعنی خودش با اراده خودش. خب این حرف در صحته. در صحت. حرف در صحت می‌ذاریم، نه در قبولی. نه در صحت میگیم که ما میگیم که صحتش نه که قبول. حالا دیگه که قبولی دست خداوند. یک دو من حتما یعنی ساقط شده. بله حتما این شخص حالا مجنون یا چی کسی بوده این رو برداره ببره، حالا دوست داشته مثلا میبینه دیگران دارن میرن حج، کسی که این کارو میکنه مسلما اجری خداوند به اون خواهد داد، نه اینکه اجر اینکه حجی رو انجام داده. احسن. حالا یا بیشتر از حجی بهش میده یا کمتر از حجی بهش میده دیگه. منظور من از جزای حجی که قبول شده منظور اینه. اون که دیگه طبعا دست ما در مورد فقه عموما درباره صحت صحبت میکنه. و همچنین شرط دیگری هست بلوغ. بله. بالغ بودن. در اینجا مثالمون بیشتر حالا ثمر میده. بالغ یعنی این که به سن تکلیف برسه، یعنی سن 15 سال به بالا باشه.
این زمانی است که اگر این بالغ نباشه، اگر هم حج کنه حجش درسته، اما حج نیست که حج اسلام براش به حساب بیاد. یعنی حج واجب نیست. یعنی اگر بعداً بالغ بله. شد و استطاعت داشت، حج برش فرض. حج برش فرضه. با این حجی که با پدر مادرش حج رو داره. رسول الله صلی الله علیه و آله داشتن حج میکردن و یک قومی رسیدن گفتن کی هستین؟ رسول الله فرمودن که رسول الله هستن. خب یک خانم پرسید این بچه حج براش واجبه؟ رسول الله بله برای شما اجر نوشته میشه. یعنی حجش قبول اگه انجام بده میگه بله برای شما اجرش برای شما نوشته میشه. بله. پس این حجش درسته، زیرا که نیتش به هر حال به جا اومده. بله. اما از اونجایی که ایشون صاحب اراده نیستن، با پول خودشون با تصمیم خودشون نرفتن، تابعیت دارن دیگه، تابعیت پدر مادر دارن دیگه. بله. پس این حج اسلام به حساب نمیاد. حج فرض به حساب نمیاد. حج است مثل حج تطوع. بله اما حجش قبوله. میگیم حجش درسته. حجش درسته. احسنت. اجر ثواب هم داره. ولی هر وقتی که خودش به سن تکلیف رسید و شرایط داشته باشه، مالی و جانی و داشته باشه، برش فرضه که دوباره حج درست. بله. همچنین برده، یعنی حر آزاد بودن، برده نباشه. اینم جز شرایطی زیرا که کسی که برده است خودش اراده نداره، بس از سلب شده، تابع است که الان الحمدلله وجود نداره. اینم از تخفیف اسلام بهشون تخفیف داده که براشون فرض نیست، وگرنه اگر براشون فرض بود خیلی در مشقت بودن که بتونن هزینه رو، بتونن اجازه صاحب کارشون رو یا اربابشون بله که حالا اینا چیز داشت باشن. بله. و همچنین شرط بعدش که قبلا به هر حال ما بهش پرداختیم، همون استطاعت. بله. که جز شرایطی است که به هر حال اینا باید متوفر باشه، باید وجود داشته باشه که فرد بگیم حج براش چیه؟ واجبه. استطاعت هم به اون تعریفی که گفتیم، استطاعت هم جانی و مالی و امن راه و بله. امکان وصول. و یک سوال اینجا مطرح میشه، آیا استطاعت برای خانم ها باید استطاعت خودشون حسابه یا استطاعت همسرشون؟ نه، استطاعت خودشون. یعنی اگر خانمی شوهرش میلیاردره بله، ولی خودش چیزی نداره، بله، آیا بر این خانم حج فرض نیست؟ نه خیر، برش حج فرض نیست. البته این معنایی که میگیم حج فرض نیست، بله، به اون معنی نیست که شوهرش نباید بده، شوهرش نمیدونم. اگر الان میام سراغ این، آیا حالا این شاید ربط هم مستقیما به حج نداره، بلکه به نفقه عموما به نفقه ربط داره بیشتر. آیا حج یک خانم بر شوهرش فرضه که حجش رو هزینه‌اش رو بده؟ نه خیر، جزء نفقه نیست. این یه توافقیه. اگه توافقی شد دادن به کرم خوش بسیده. آیا جمله معاشرت بالمعروفی که خداوند دستور داده قرار نمیگیره؟ بله، این درسته کاملا. پس کسی که بخواد معاشرت به معروف، خداوند دستور داده و عاشرهن بالمعروف، بله، از جمله اون هست. بله. این البته معروف در اونجا به معنی عرفه. اون چیزی که عرف بهش میده شما نباید حق ندارید که شما مخالفت کنید. مثلا عرف اینجاست، در اینجا عرف اینه که یک خانم از این خانواده طبعا یک دایه دارن، خدمتگزار دارن. حالا اون کسی که شوهر این دختر اینها میشه باید اینو بدونه که عرف اینها اینه که حتما یک خدمتگزار داشته باشه. حق نداره مخالفت کنه، بگه من نمیدمش. عاشرهن بالمعروف عرف اینه. متوجه هستین؟ پس ایشون خب عرف اینه که به هر حال به این نحو زندگی کنه. وقتی کسی رفت خواستگار این خانم با این خانواده، باید عرف اونها رو هم بسنجه. باید طبق عرف، یا اینکه بگیم عرف عام رو در نظر بگیره. عرف عام رو در نظر بگیره. اما اینکه معاشرت بالمعروف باشه و توافقی باشه خیلی عالی است. یعنی مادامی که خودش نداره برش فرض نیست، به این معنی که اگر حج نره گناه نکرده، هر چقدر هم شوهرش میلیاردر باشه. بله. اما اگه بعداً ارثی بهش رسید و پولدار شد دیگه برش فرض میشه. اینکه تونست بالاخره یه جوری ازش بگیره. بسیار عالی. شرط دیگری وجود نداره. همین چند شرطی بود که اشاره فرمودید. اینا شرط وجوبن. شرط وجوب تفاوتش با شرط صحت چیه؟ بله. ببینید شرط صحت گفتیم که اگر فرد انجام بده بازم میگیم که اون شرط جزا نداره، یعنی واقع نشده.
بله. خب یعنی مثل اینکه کم آورده. اما شرط جزا، شرط وجوب این که نه، اگر انجام بده شرط جزا تا این شروط نباشه بر او فرض نیست. این شرط وجوب. این شرط صحت، شرط وجوب انجام شده. الان میره حج رو انجام میده. بله. ولی یه شرطای وجود داره، اگه هر که ما نمیشه شرط نباشه حجی که انجام شده صحیح نیست. صحیح نیست. احسنتم. مثلا خدمت کردم دیگه، حالا یک برده رو نظر بگیرید، برده وقوف عرفه نداره. بله. نرفته باشه. خب این شرط در صلب حجه، نه در فرده. در فرد. نه در فرد، در حاج رو نظر میگیریم. بله. ببین کسی که برده هست، آزاد بودن شرط وجوب حج دیگه. بله. اما برده حج کرد با آقاش، حجش درسته دیگه. بله. حجی درسته؟ حجش صحیح هست اما ساقط نشده. یا بهتر بگیم کسی که فقیره، استطاعت نداره، اما رفت حج، پیاده رفت، فکر کنید پیاده رفت به عنوان مثال، درسته؟ در خود سعودی هست، اما رفت پیاده رفت و حجش انجام داد، با وجودی که حج براش واجب نبوده، زیرا که چیه؟ استطاعت نداشته، درسته؟ اما خودش به خودش فشار آورده رفته، حجش درسته، حجش صحیحه. اگر چه شروط وجوب نبوده اما شروط صحت وجود داره درش، یعنی عاقل هست، بالغ است، فران هست، مسلمان است و این شرطی که نداشته به هر حال بر خودش پذیرفته و این با فشار خودش انجام میده. بله. بسیار میریم سراغ ارکان حج. بله. حج چند رکن داره؟ ببینید وقتی گفتیم رکن یعنی این که این عبادت اگر یکی از اینها انجام نگیره درش درست نیست، یعنی به جا نیومده. رکن یعنی پایه. رکن پایه و ستون این عبادته. اگر یکی از این رکن ها نباشه دیگه صحیح نیست. همونطور که میگیم ارکان اسلام. ببینید یکی اولین اگر بخوایم حالا شمارش به صورت شمارشی بگیم، مثلا احرام آوردن یا نیت حج. خب هر عبادتی بستگی به نیت داره دیگه. نیتش این رکن اولش. رکن دومش وقوف در عرفه هست، الحج عرفه. بله. او کما قال صلی الله علیه و سلم. پس وقوف بر عرفه این دومیش هست. سومی میاد طواف افاضه. طواف رکن. طواف رکن اسمش باز. بله. طواف رکن که بعد از وقوف، بله. در روز دهم انجام میشه یا بعد اون. بله. یا هر وقتی به هر حال فرصت کنه. علی کل حال. مقصود اینه که طواف قدوم نیست. نه، طواف عمره نیست. بله. طواف حج، طواف رکن است، طواف حج است، طواف افاضه هست. و همچنین سعی بین صفا و مروه برای حج آخرش. اینها جزء ارکان هستند که هر کدام از اینا انجام نگیره حج درست است تا اینکه انجام بده. حالا مثل نیت اگر نباشه خودی اصلش نیست، بگه سال دیگه باید انجام بده اگه وقت نباشه. وقوف به عرفه هم اگر نباشه بازم اصلا نشده. الحج عرفه. اما طواف اگر انجام نداده حجش کامل نیست، اما وقت داره که بیاد انجام بده. چون زمانش مفتوح تره. بله زمانش هست، زمانش وجود داره، مفتوحه. تا همچنین سعی تا آخر ذوالحجه هست یا تا آخر سال؟ نه، در یک قول تا آخر ذوالحجه است، اما رأی جمهور برای اینکه تا آخر عمرش است. تا آخر عمر. بله. و همچنین سعی بین صفا و مروه. بسیار عالی. بله. که وقتشون مفتوحه. وقت مفتوحه. بله. این ارکانه. برعکس واجب. بله. اجازه بفرمایید توقفی میکنیم، برمیگردیم به استودیو. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقف کوتاهی میکنیم و برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبتمون امروز پرداختیم به شروط وجوب حج، ارکان حج رو گفتیم و اشاره فرمودید به واجبات حج. بله. واجبات حج چند تا هستن؟ واجبات حج استاد قبل از که بگیم چند تا هستن، واجبات حج چیزی که شما لازم انجام بدین. یا اگر انجام ندین شما جریمه میشین. یعنی ولی حج باطل نمیشه. بله. حج یعنی بگیم که حالا حجش ناقص هست، نه، به هر حال بدل داره. مثلا مثل بگیم که رمی جمرات، شب خوابیدن در مزدلفه، از عرفه که میای مزدلفه شب اونجا باید بمونی. بله، موندن در عرفات تا شب
تا اول شب، یعنی تا غروب، یعنی میخوام بگم یعنی بعد غروب بیاد. بعد غروب همراه با غروب، اگه غروب قبلش بیاد که عرفه قبول نیست. بله. اگه قبل از غروب آفتاب بیاد بیرون. بله. حالا واجب رو ترک کرده، رکن رو به جا آورده، چون رفته درسته. اگر صبح بره ظهر بشه قبول نیست. اما چون بعد رفته قبول هست، پذیرفته هست، اما چیه؟ به واجب پشت کرده. بله. پس شب مزدلفه همچنین. شبها در منا خوابیدن بعد ایام تشریق، یعنی رمی خود جمرات، یعنی 11 12 و 13. بله. این همه اینها چیه؟ جز واجباته که میبایستی چیکار کنه؟ انجام بده. حالا اگر انجام نداد چیه؟ باید بر بگرده انجام بده، یا لباس احرام پوشیدن، لباس، بله، یا مثلا حال مرتکب جریمه بشه. مثلا واجب این که از کسی دور لباس بشه، نپوشه، بله. احرام نپوشیده. بله. اینا برای چی محسوبه براش؟ خب حالا حجش باطل نیست، بلکه بله، ولی کوتاهی داره که حتما حالا مثلا شب مزدلفه نباشه و حتما چیکار کنه؟ یک گوسفند سر ببره. بله. صدقه کنه به فقرای حرم. بله. کسی پس ترک واجب، بله، ترک واجب جبران میشه، جبران پذیر هست، اما ترک رکن غیر ممکن. سنت مستحب نه. حالا واجبات حج کدوم هستند؟ واجبات حج من عرض کردم، بله. موندن در مزدلفه، شب خوابیدن در مزدلفه باشه، بخوابی، خوابیدن و رمی، و بعد از نماز صبح حرکت کنه از مزدلفه همراه با طلوع خورشید. بله. و میرسن منا و اولین کاری که منا میکنن رمی جمره عقبه هست، جمره بزرگ که به طرف مکه هست و خارج منا میشه. این وجود واجبات هست. و همچنین واجبی که امروز، یعنی روز 10 روز عید انجام میدن، حلق هست، تراشیدن سر هست، البته قربانی هست و بعد از قربانی حلق، تراشیدن سر هست و بعد همین اینا واجبه استاد. اینا واجبه. پس رمی جمره عقبه و بقیه جمرات دیگه هم در روزهای دیگه. در روز دیگه سر بریدن حیوان، ذبح قربانی، بله، برای کسانی که براشون واجب باشه، بله. یعنی متمتع و قران، یعنی کسانی که حج تمتع اومدن یا حج قران اومدن. بله. اونایی که حج افراد اومدن این براشون نیست، هدیه ندارن. بله. و تراشیدن سر، حلق، بله، این هم جزء واجبات هست که میتونن انجام بدن. و اگر حالا بین شوافی و بین دیگران یک مسئله اینجا هست که حالا کسی سرشو نتراشیده چیکار کنه؟ آیا با قربانی، با جریمه خون دادن یا گوسفند سر بریدن معاف شده؟ نه. به همین منظور است که اونا میگن این رکنه. بله. شوافی میگن رکنه، میگه که بالاخره باید رکنه، نه و بقیه رکن نیست. بله. سوال اینجاست که این واجباتی رو که کسی ترک کرد فرمودی قابل جبران هست و برای هر کدوم از اینها باید قربانی بده؟ بله. حالا در جمرات مثلا میبینیم 7 ریز سنگ هست هر بار میزنیم. اگر این 7 ناقص باشه باز همین وضع؟ نه، اینو باید کاملش کنه، میتونه بیاره کاملش کنه. حالا اگر نکردین کار؟ بله دیگه همینطوره. اگر 6 تا زد؟ بله، باید 7 بزنه. بله. اصل 7 است و 7 بارم بزنه. حالا در این جزئیات اگه باید بشیم که خیلی خوبه به نظر من باشون. بله، عالی هست که باید 7 بارم بزنه. اینطور نیست که 7 بار 7 سنگ با هم بگیره پرت کنه، نه خیر. باید 7 بار باشه. بله. و حتما هم به همون موضع مشخص باید برسه. بله. همین وجود واجباته. بسیار عالی. به خاطر اینکه خیلی دقیق تر بریم جلو، بله. اگه بخوایم از اول، بله، از لحظه اولی که میخوایم بریم حج رو انجام بدیم، بله، مرحله به مرحله این رو بفرمایید، بهتره که و هر کجا باید چیکار بکنه که به اون جمرات میرسه. چشم. اول چیزی که واجب هست همون بعد از رسیدن به سرزمین میقات، حرم، به میقات بعد برسه به میقات، یا اینکه امروزه معمولا با هواپیما میرن دیگه، ابلاغ بشه که نزدیک میقات هستیم و اونجا میبایستی لباس احرام انسان بزنه. یعنی تمام لباسی که باید لباسای دختر رو بیرون بیارن. احسنت. مردها احرام بپوشن. بله. منظور لباس دوختی یعنی هر چیزی که حالا ساخته شده، نه اینکه فقط خیط داشته باشه، یعنی مخصص باشه. مثلا منظور خیاطی نیست، منظور اینه که ساخته شده برای بدن نباشه. بله، قالب بدن باشه. مثل پیراهن نباشه، مثل شلوار نباشه، مثل کلاه جوراب نباشه. اینا درست شده برای قالب بدن. بله. دستکش، جوراب، همه اینها هست. از اینا باید کلا به هر حال باید کنار بذاره و لباس احرام بزنه که همون ازار هست و ردا.
دو تیکه از این لنگ هست و یک تیکه پارچه که روش میندازه. و از همونجا نیت دخول در عبادت میکنه، یعنی نیت حج میکنه. غیر از این دو تیکه پارچه که به تن داره هیچ چیزی دیگه نباید به تن داشته باشه مردا. برای زنها چه چیزی از ممنوع هست؟ زنها همه اینا براشون فقط صورتشون باید باشه و دستکش نباید داشته. دستکش ممنوعه، نقاب هم ممنوعه. نقاب ممنوعه، فقط این دو تاش ممنوعه. این دو تا ممنوع است. بسیار عالی. بفرمایید. با احرام که حالا شروع شد، روز طبعا وقتی میان به میقات که رسیدیم، در میقات اونجا نیت میکنه. بله. در حالی که لباس دوخته به تن ندارن مردا، خانم‌ها هم دستکش و نقاب ندارن. با آماده شدن نیت به احرام میارن و از همونجا تلبیه شروع میشه، لبیک گفتن شروع میشه و الان دیگه وارد اعمال عمره شدن. بگیم امروز اگه میخواد تمتع انجام میدن دیگه. کسی که فرض کنه میاد معمولا برای حج برای عمره میکنن دیگه. درسته؟ حالا حج باشه یا عمره باشه، هر چی بخواد باشه، این عبادت رو تلبیه رو انجام میدن. حالا اگه بخوایم برای عمره اگه بخوایم صحبت کنیم، طبعا میرسن مکه و بعد از که حالا جا گرفتن مستقیما وارد مسجد الحرام میشن برای طواف. این چیزی که باید فراموش نشه، طواف بدایت طواف حتما از مقابل حجر الاسوده. از اونجایی که علامت گذاشتن حجر الاسود است، همونجا شروع میشه. اینطور نیست که هر کسی از هر دری وارد شد بخواد 7 بار بگرده. نه، بدایت و نهایتی داره که همون از رکن حجر الاسود شروع میشه. بله. از هر دری وارد شد اشکال نداره، ولی باید بیاد شروع طوافش از حجر الاسود، یعنی شونه چپش به طرف کعبه باشه، حجر الاسود. بله، حجر الاسود رکن که حجر الاسود. بله. و از همونجا به هر حال 7 بار 7 دور میزنن و طوافشون همون طواف. آیا در اونجا که شروع کردن طواف نیت خاصی داره یا فقط با الله اکبر شروع بس با نیت همون الله اکبر شروع میکنه و معمولا دیگه هر نیت باشه این مبدل به همون طواف عمره میشه. بله. و نیت لازم نیست. این برای کسی که حج تمتعه این اول عمره میکنه. بله، زمانی هم در احرام خاص احرامش رو شروع کنه لبیک اللهم بعمره میگه. بله. نیت عمره حج رو مطرح نمیکنه. اونجا دی حج بله. اول عمره است. بعد حج در وقت خودش. بله. فرمودید طواف عمره رو کرد. انجام میده 7 بار طواف. حالا دعایی که میکنه هر دعایی میخواد بکنه مانی نداره. اینطور نیست که این دعای شروط اول و دوم تو کتاب نوشتن اینا اصالت نداره. خب که بگیم حتما اینطوره. نه خیر. هر دعایی میخواید بکنید، هر ذکری میخواید بکنید، هر قرآن خونید. اصل دعا اونی که انسان از دل دعا کنه. دیگه هر چی مقرب ترین مکان هستین و همین. بله. 7 بار که تمام شد، سنت اینه که انسان بره پشت مقام ابراهیم. واجب نیست، سنته بره پشت مقام ابراهیم. اما امروزها با ازدحامی که وجود داره من فکر غیر ممکنه تقریبا، خصوصا ایام حج که نمیشه در اونجا نماز خوند. هرچند که ما بعضی از دوستان برادران ما ایرانی‌ها از اونجایی که واجب میدونن به هر حال صد میکنن جلو به هر حال طواف کنندگان و که میخوان چیه اونجا نماز بخونن. این خیلی خطرناکه و بده. مزاحمت ایجاد میشه، برای دیگران مزاحمت ایجاد میشه. هر جایی از مسجد الحرام انسان بخواد نماز 2 رکعت نماز طواف بخونه درسته و جایزه. سنت هست. سنته. بله. از این که طبعا دعا میکنین سنتاش به جای میاره، بعد میرن برای آب زمزم. بازم سنت این البته واجب نیست. اگه مشکل بود، اگه سخت بود، اگه زحمتی داشت لازم نیست. نه خیر. ولی خب تو حرم همه جا زمزم هست. هم می‌نوشن و زیاد هم می‌نوشن. اینا حالا جزئیات داریم. اما اون چیزی که واجبش هست بعد از طواف میره برای سعی بین صفا و مروه. طوافش رو انجام داده. بله. نه 2 رکعت نمازش رو خونده. سنت طواف که بعد مقام ابراهیم یعنی در هر جای دیگه باشه. بله. آب زمزم رو نوشیده. حالا میره صفا و مروه. میره از صفا شروع میکنه. از صفا شروع میکنه. بله که وقتی که داره میره پشتش به کعبه باشه رو دست راستش هست. بله. از همونجا صفا بالا میره و از همونجا حرکتش رو شروع میکنه. بله. ذکر خاصی وجود داره؟ نه، حالا هست که ان الصفا والمروه من شعائر الله میگن و اللهم طبعا هر دعایی که میخواد بگه وحده لا شریک له میگن. بله. هر دعایی و هر ذکری که به هر حال بدونه مانی نداره. مهمترین ذکر همون لا اله الا الله وحده لا شریک له هست که انسان خیر دعای یوم عرفه و دعاها بهترین دعا ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخره حسنه و قنا عذاب النار هم در طواف وجود داره، هم در سعی صفا و مروه یا
هر دعای دیگری انسان در دلش هر چی هست، هر چی رو از خدا میخواد، بله. چیز رو که خودش دوست داره طلب کنه، گیر و گرفتی داره، اون رو از خدا همونجا میخواد به زبان خودش. بله. و لازم نیست که انسان تکلف کنه، مخصوصا اونایی که دعا حفظ نیستن. بله. به زبان خودش دعا کنه. بله. از همه چی بهتره. بله. یکی از اهل علم ذکر میکرد که میگه یک پیرمرد و پیرزن اومد گفت ما هیچ بلد نیستیم، یه دعای یادمون بده که بگیم. بله. میگه هر چی تلاش کردم یه دعا یاد بگیرن ربنا آتینا فی الدنیا، یاد نگرفتن. بله. هر کاری کردم حفظشون نشد، خیلی پیر بوده. گفت ببین بلد نیستی بگی خدای غیر تو کسی رو ندارم؟ آفرین. اینو بلدم. گفت همینو بگو. میگه شروع کرد به گفتن با گریه و زاری، همینو خودش و زنش میگفتن. میگه ما هم با اونا گریه کردیم. و دعایی که از دل بیاد خیلی مؤثر داره. بله. این لفظش مثلا نیست. بله. از صفا شروع میکنه، بعد میره مروه هم همونجا باز این یک شوط به حساب میاد. بله. از مروه برمیگرده به صفا دومی حساب میاد. اینطور نیست که مثل کعبه با دور بزنه، نه خیر، رفت برگشت 2 تا حساب میشه. و بنابراین در مروه تمام خواهد شد. 7 بار باید بره دیگه. 7 بار. اینجاست که از صفا شروع کنه به مروه، بعد میگرده به صفا میشه 2 تا دیگه. درست. بله. 3 بار وقتی بگرده به اونجا، 7می میشه که الان اعمال عمره تمام شده، فقط یک واجب مونده براش یا یک رکن دیگه مونده براش و همون حلقه تراشیدن سرش. تراشیدن سر اون چیزی که هست انسان میبایسته بره اونجا، به هر حال حلاقه وجود داره یا اینکه به هر حال آرایشگاه وجود داره، بهترش رو اصلاح کنه. حالا میخواد تیر بزنه، میخواد کوتاه کنه، مانعی نداره. اما این که اونجا نشستن یک حالا وسایل کوچیکایی دارن که سر انسان رو به هر جایی میز، این درست نیست، این صحیح نیست. و هم اونجا رو هم آلوده میکنن. بله، اونجا رو کار درستی نیست. اما خانم‌ها هم همینطور میتونن موهاشون رو جمع کنن، از به هر حال به اندازه یک حالا چند سانتی از انگشتی میتونن از موهاشون بگیرن. با این تقصیر باید انجام بشه. رکنی از ارکان بله عمره هست. بله رکن از ارکان عمره. این کارو کرد از احرام میاد بیرون. از هم دیگه ما محظورات احرام داریم دیگه. وقتی که انسان وارد احرام شد خیلی کارها رو نمیتونه بکنه. بله. و حالا خوب اشاره بفرمایید. بله. ببین محظورات احرام، وقتی انسان وارد احرام شد و لباس احرام پوشید و نیت گفت، وقتی نیت شروع کرد دیگه خیلی چیزا براش حرامه. یک، طبعا بوی خوش، لباس، اون چیزی که گفتیم دیگه استفاده کردن، نه اینکه بوی خوشی به مشامشون بیاد. استفاده کردن. بلکه استفاده کردن. بله. باید ببخشید من یک اولا بگیم لباس، اون چیزی که مخیط هست، اون چیزی که ساخته شده، چنانچه گفتیم لباس رو برای مردها درست نیست، برای زنان فقط صورت و اینا. آره. 2، استعمال کردن یعنی به کار گرفتن بوی خوش، عطر، آتکالان، این چیزها این ممنوع هست. توقفی میکنیم برمیگردیم خدمت شما. توقف کوتاهی میکنیم و برمیگردیم به استودیو. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز. در 2 بخش صحبت امروزمون واجبات و ارکان و شروط حج رو گفتیم. داشتیم حج رو به مرحله میگفتیم. در باب محظورات احرام، یعنی چیزایی که ممنوعه بر کسی که در لباس احرام هست و نیت حج یا عمره کرده در احرامه. در این حالت چیزایی برش ممنوعه. اولین فرمودید که لباسی که لباس تن باشه، لباسی که دوخته شده برای پوشیدن، پیرن باشه، شلوار باشه، شورت باشه، کلاه باشه، دستکش باشه، بله، جوراب باشه، همه اینها ممنوعه برای مردم. بله اینا براش ممنوع هست. 2، به کار بردن گفتیم بوی خوش، حالا عطر باشه، آتکالان باشه، بخور باشه، هر چیزایی باشه، اینها به کار بردن در زمان احرام ممنوعه. در زمان احرام هست. بعد از احرام ممنوعه، قبلش اشکال نداره. قبل از که دیگه انسان وارد احرام نشده، اونم در بدن به کار بردن خوبه. یعنی اینطور نیست که حالا محرم باید بوی خوش ازش بیاد، نه، بوی خودش خوش ازش بیاد، اما زمان قبل از احرام استفاده کرده، چنانچه فرمودین. بله، جزاک الله خیر. اینی که قبل از احرام انسان در بدنش عطر به کار ببره و حالا کریم چیزایی بماله که بوی خوش ازش بیاد، عرق میکنه بوی خوش بیاد، مانعی نداره. پس زمانی که زیر احرام اما بعد احرام ممنوعه. اما بعد از احرام به کار بردنش ممنوعه، چه در بدن چه در از احرام بیرون، تا از احرام خارج بشه. بله. اینه که مسئله دیگر و همچنین گرفتن ناخن، گرفتن مو کوتاه کردن، ناخن کوتاه کردن، مو را به هر حال حالا چه تراشیدن باشه، چه کوتاه کردنش باشه، چه کندن باشه، چه کندن باشه، عادت دارن بعضی. بله، همینا باز ممنوعه. معاشرت ممنوع هست، معاشرت با همسر ممنوع هست. بله. و صید کردن ممنوع هست.
همین برای انسان ممنوع هست که کندن درخت‌ها و گیاهان حرم، کندن درختان و چه برای محرم چه برای غیر محرم کلا ممنوعه. کلا ممنوع. بله، چه شخص زیر احرام باشه چه زیر احرام نباشه. در سرزمین حرم دیگه این از بین بردن، حتی صیدش هم، حالا کبوتر باشه، گنجشک باشه، مقصود از صید حیواناتی است که شکار میشن، نه حیوانات اهلی نه که حیوانات میشن. وحشی. بله. حیوانات وحشیشون بله. و درست نیست که انسان شکار کنه، چه در حال احرام چه در حال غیر احرام. بله. کلا. خب اینا محظورات یا ممنوعات احرام هستن. ممنوعات احرام هست. بله. اگه کسی مرتکب اینها شد، در وقت احرامش مرتکب اینا شد، چیکار باید بکنه؟ این قسمت بندی هست، میتونیم که معمولا فدیه ادا هست. یعنی خداوند در قرآن میفرماید که درباره که کسی حالا شپش سرش باشه اینها، کسی که باشه میگه که ففدیه من صیام او صدقه او نسک. یعنی این اختیاره براش که حالا 3 روز روزه بگیره یا فدیه 6 روز 6 مسکین طعام بده، یا اینکه گوش قربانی کنه. یک گوسفندی رو ذبح میکنه، یا اینکه 3 روز روزه بگیره، 3 روز روزه میگیره، یا 6 نفر رو صدقه میده، غذا بده. اونا فقرای حرام. اینا فدیه محظورات احرام، محظورات نه هر محظوری به جز صید و به جز مقاربت با همسر. بله، اونا فکر فرق میکنه در زمان احرام. در مورد صید چیکار باید بکنه؟ بعد اگر صید بشه در زمان شبیه اون رو میده، حتما چیز شبیه اون رو باید بدن. حالا اگه کبوتری رو شکار کرده بود، به جز یک مرغ بده، قیمتی یک کبوتر بدن، معنی نداره. بله. اگر مقاربت چه حکمی داره؟ مقاربت در زمانی که حالا فرق میکنه، در زمان حج یا عمره. در زمان عمره کار نداره. ما در اول کاریم در بحث عمره. نه، در بحث عمره مثل حج حکم نداره. خب گناه داره طبعا، و حالا فاسد هم شده براش، یعنی حجش باطله، باید بیاد از اول انجام بده. بله، اگر در زمان ایشون هنوز وارد حج عمره هست، هنوز عمره است، وارد حج نشده. بله. اگر وارد حج بشه اونجا بحثش مفصله. بله. یا اگر نیتش حج قران باشه. بله، اما اگر حج قران باشه این دیگه فرق میکنه. حجش طبعا اینجا باطل میشه، فاسد میشه، اما حق نداره از لباس احرام بیرون بیاد و حق نداره برگرده منزل، بس تمام کارهای حج رو انجام بده تا آخرش. ولی فرصت داره چون در وقت عمره هست. آیا نمیتونه این رو، خب این باطل شد، دوباره بیاد از اول از میقات مثل عمره، بیاد از اول از میقات دوباره احرام ببنده، حالا کفاره سنگینی برش باشه؟ استاد نمیتونه، زیرا که نیتی که آورده باید اون رو به اتمام برسونه. نمیتونه این کارو بکنه. اما در عمره، در حج تمتع، در حج تمتع فهم میکنه. حج تمتع آزاده مگر که زمانی که برسی که، یعنی حج تمتع اگه در عمره مرتکب معاشرت با همسرش شد، عمرش باطل میشه. عمرش باطله. بله. میتونه بیاد دوباره از اول چیز کنه. میتونه از نو بیاد از اونجا باید احرام کنه. البته یه بدنه باید بده اونجا. خب اونجا باید یک شتر رو باید قربانی کنه، اما برمیگرده بعد عمرش رو انجام بده، مانعی نداره. اما در حج اگه باشه دیگه فرق میکنه که قبل نیست. بله، خصوصا اگر قبل از، البته این اگه قبل از عرفات باشه. اگر بعد از عرفات باشه بازم حالا یک جریمه میپردازه که همون شطور هست، اما حجش درسته. رکن رو تموم کرده. رکن تموم کرده. مانی نداره. بله، نمیگیم مانی نداره، میگیم که حجش درسته، یعنی حجش باطل نمیشه. یه بدنه میده بعد خودش هم حالا یک شطوری رو باید بده. بله. خب خیلی موضوعش جدیه، باید مواظب باشن کسایی که حج میرن. بله، میفرمایید. بله، این جزء محظورات هست که حالا این امر تموم میشه، اما زمان حج طبعا خلاصه بگیم عمره تموم شد. روز 8 یوم ترویه هست، روزی است که مردم میرن به منی برای اعمال حج. دیگه از همونجا انسان از خود مکه، افرادی که تمتع هستن، فکر کنید ما رو تمتع انجام میدیم دیگه. عمره تموم شده، روز 8 از مکه، از همون هتل که هستیم احرام میبندیم، دوباره لبیک اللهم بحج. لازم نیست که برن تو از کنار کعبه باشه، تو مسجد الحرام باشه، نه خیر. از همون تو هتل احرام میبندن، لباس احرام میزنن، غسل میزنن، به هر حال سنتاشو به جا میارن، بعد میرن منی و در منی همونجا شب میخوابند
و تا صبح کم کم حرکت میکنن. این واجب سنت چی هست؟ سنتی موندن در مینا در شب نهم. سنته، واجب نیست. شب اولش سنته، مستحبه. روز نهم رو صبح روز نهم میرن عرفه. صبح نهم از این بله حرکت میکنن برای عرفه که بعد از ظهر باید تو سرزمین تو مینا باشه، تو عرفات باشن. بله. بعد از وقوف عرفه رکنه. بله. تا غروب آفتاب. تا غروب آفتاب. بعد غروب آفتاب از برمیگردن به مشعر الحرام. بله. که همون مزدلفه هست. بله. شب در مزدلفه میخوابن که این واجبه. بله. قبلا صحبت کردیم که این واجبه. بله. تا صبح کار خاصی هم در مزدلفه نیست جز خوابیدن. جز خوابیدن، فقط نماز مغرب و عشا همونجا میخونن. بله. یعنی تأخیر میکنن. جمع تأخیر میکنن. و صبح حرکت میکنن برمیگردن به مینا، سرزمین مینا که قبلا بودن. و اولین کاری که انجام میدن، یک قبلا گفتیم رمی جمرات هست، رمی جمره عقبه هست. 7 سنگ میزنن که صحبت شروع کردیم که باعث سنگریزه باشه، 7 بار باشه و حتما به همون محوطه‌ای که مشخص شده سنگ بیفته، نه اینکه فقط مجرد پرت کردن نیست. و غیر از سنگ زدن چیزی قبول نیست. حالا چوب باشه، باید فقط سنگریزه باشه. بله، همین معینه. و نمیتونه چیزی دیگه بزنه. باید کسی دمپایی پرتگوره فلان باید 7 رو به یک باره نزنه، بلکه یکی شمرده و همراه هر کدومشون هم بله. الله که تکبیر میگه. بله. همش هم تکبیره. بله. بعد 7 که تموم شد، چنانچه قبلا هم صحبت کردیم، برمیگرده برای قربانی بله. میکنن افرادی که قربانی داشته باشن و بعد قربانیشو انجام میده. بله. حالا خب اونجا قربانی ها رو خودشون که انجام نمیدن، میدن که توکیل میدن. حالا این از کجا بفهمه که قربانیش انجام شده یا نشده؟ تا زمانی که ایشون توکیل گرفتن تموم شد، ایشون برای ذمه شدن. بله. میتونن به ترتیب بقیه اعمال انجام بدن که عبارت از حلق و تقصیره. بله، که اون حلق و تقصیر انجام میده. حالا اینجا ببین زمانی که زیر لباس احرام هست، گفتیم ممنوعات محظورات بوده دیگه. الان با رمی جمره عقبه و حلقی که انجام داده، بله. الان ایشون دیگه قربانی هم که پول داده. بله. شاید قربانی نداشته باشن. حالا با این که انجام داده آزاده. یعنی تحلل اول بله، تحلل اول یعنی چی؟ یعنی که هر محظوری رو براش رفع شده، تمام شد، میتونه عطر بزنه. ممنوعاتی که بوده گفتیم ممنوعه، الان دیگه ممنوع نیست. بجز هم بستر شدن با خانمش، با همسر. این هنوز باقی مونده تا اینکه حج کامل کنه. یعنی طوافش رو به جا بیاره. طواف افاضه، طواف رکن. پس حالا میتونه لباس بپوشه بره برای طواف، میتونه عطرم بزنه، میتونه اصلاح هم کنه خودشو. بعد میتونه که با لباس پوشیده بره برای طواف رکن انجام بده، مانی نداره. طواف رکن که انجام داد، حالا دیگه کلا از اعمال حج انجام داده، بجز ایام تشریق رمی جمرات هست و هیچ ممنوعیتی براش باقی نمونده. در روز حج هست، در روز عید هستیم. بله. در روز 10 ذوالحجه. بله. آیا بر حجاج نماز عید هست یا نیست؟ نه خیر نیست. زیرا اینا مشغول عبادت دیگه هستن. فرصت ندارن. بعد طلوع آفتاب اونا داره حرکت میکنن. بله. اصلا یادشون هم نیست که امروز عیده. که بیان به طرف بله. مینا. بله. اینا مشغول ادای عبادت هستن دیگه. فقط رمی جمرات و برای بالاتر از اون نماز عید سنت. بله. و با طواف افاضه یا حج تموم میشه. باقی افعال حج که مونده رمی جمرات هست که باید روز 11 و 12 و 13 اگر بخوان بمونند، هم باید این رمی جمرات رو، یعنی 3 هفته میبایستی چیکار کنن؟ رم میکنن که زمانش هم از بعد از غروب هست، بعد از زوال هست، زوال ظهر، یعنی بعد از زوال وقتش هست، ادامه پیدا میکنه تا شبش حتی. بله. بسیار متشکرم. به انتهای برنامه امروز رسیدیم و هنوز مطالب زیادی هست در باب حج باید گفته بشود که متاسفانه فرصتشو نکردیم. از حضورتون بسیار متشکرم جناب دکتر محمد عبدالرشید عباد و از شما بینندگان عزیز تا این لحظه با ما بودید. بسیار متشکرم. امیدوارم که تونسته باشیم بخشای مهمی از اعمال حج و عمره رو که حج تمتع هست رو توضیح داده باشیم و آرزوی قبولی طاعات برای همه شما عزیزان و تا موسم دیگری، عبادت دیگری، همه شما عزیزان رو به خدای بزرگ میسپارم. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.